با نام و یاد خداوند بزرگ. مسعود نوریان هستم و اینجا بوشه. امروز میخوام در رابطه با موضوع برنج و عواملی که روی قیمت برنج تاثیرگذار هستند با هم دیگه صحبت کنیم. یکی از دغدغه‌های اصلی که برای هر کسی، چه مصرف کننده خرد و چه مصرف کننده عمده هست و وجود داره، اینه که چرا قیمت برنج ایرانی متفاوته. یعنی ما نمیتونیم یه جایی قیمت ثابت برای برنج ایرانی در بیاریم. توی شهرهای شمالی یه قیمتی داره، توی شهرهای غیر شمالی یه قیمتی داره، یه نوع برنج توی شهر با یه قیمتی عرضه میشه و هزاران چالش هایی که سر موضوع برنج وجود داره. امروز میخوام در رابطه با این موضوع صحبت کنیم که چه عواملی دقیقاً میتونن تاثیر بذارن روی قیمت برنج و واقعیت این بازار چی میتونه باشه. ببینید، اولین موضوعی که برای قیمت برنج و کلا برنج ایرانی وجود داره اینه که خیلی مهمه ما توی تصمیم گیری هامون توجه به این موضوع داشته باشیم که از کجا میخوایم برنج خودمون رو تامین کنیم. حالا چه برای مصرف روزانه خودمون، حالا چه برای سازمان ها، ادارات یا رستوران ها و هر جای دیگه. ببین، اولین موضوعی که من همیشه هم تاکید میکنم روی این موضوع اینه که شما باید برید از تامین کننده و کسی که دست اول محصول بخرید. چون وقتی محصول چند دست میگرده تقریبا قیمتش چند برابر میشه. حالا نگیم اگه چند برابر، یه 20 هزار تومان اختلاف قیمت پیدا میکنه با قیمت اصلی. در حالت اصلی کسایی که تولید کننده برنج ایرانی هستن قیمت واقعی برنج رو میدونن. یعنی میدونن برنج هاشمی قیمتش چقدره. برای مثال برنج گرده قیمتش چقدره. عواملی که میتونه این موضوع رو تشدید کنه و قیمتش رو بالا یا پایین تر ببره دیگه چالش هایی که حالا چه تولید کننده چه خریدار برنج ایرانی باش روبرو. خب، یکی از عواملی که بسیار تاثیر داره روی قیمت خود افراد هستن، تامین کننده ها هستن. یعنی چی؟ خیلی پیش اومده که بسیار از تامین کننده ها در وهله های اول اون محصولی که برای مشتری خودشون میبرن محصول با کیفیتیه، قیمت خیلی خوبی داره، ولی هر سری که میره اون خریدار متوجه میشه که کیفیت اومده پایین. این اصلی ترین موضوعش برمیگرده به صداقت اون تامین کننده که چقدر توی کار خودش صادقه. خیلی وقتا برای منفعت بیشتر توی برنج غل و قش میندازن. یعنی برنج هایی که قیمت پایین تری دارن رو با برنج های با کیفیت تر مخلوط میکنن و قیمت تموم شده برای خودشون قیمت پایین تریه. در نتیجه کیفیت برنج میاد پایین تر، قیمت همونه شاید، ولی کیفیت برنج خیلی میاد پایین تر. این اولین موضوعه. دومین موضوع و یه موضوعی که حالا ما به عنوان تامین کننده آگاهی داریم نسبت به این موضوع اینه که ببینید قیمت عرفه برنج ایرانی توی کارخونه ها مشخص میشه. یعنی چی؟ یعنی قیمت برنج ایرانی توی بعد از تبدیل شدن توی سورتینگ و بوجوری مشخص میشه. هر چقدر این تامین کننده صادق‌تر باشه، یعنی برنج یه دست تحویل بده یه قیمتی داره. حالا توی سورت کردن و بوجار کردن، یعنی وقتی که میخواد برنج رو تمیز کنه، آشغال‌هاشو بگیره، ضایعاتشو بگیره و نیمه ها رو از توی برنج بکشه، اینجا قیمت برنج بالا پایین میشه. یعنی اگه بتونه یا بخواد اون برنج رو خیلی با کیفیت در بیاره، تمام برنج هایی که حالا نیمه باشن، سه چهارم باشه، اینها رو از داخل برنج کامل میاره بیرون. خب این موضوع باعث میشه که قیمت تمام شده قیمت بیشتری بشه، ولی کیفیت محصول به مراتب خیلی بهتر میشه. قیمت اصلی برنج اینجا مشخص میشه. بقیه عوامل حاشیه‌ای هستن. این که قیمت اینجا مشخص میشه منظورم این نیست. منظورم اینه که قیمت اصلی اینجا مشخص میشه که این محصوله چقدر قیمت تمام شدهش بیشتر میشه. ولی حالا توی کارهای حاشیه‌ای یا موضوعاتی که تو دست من تامین کننده هست اینه که حالا میگیرم روی موضوعات مانور میدم دیگه. حالا یکی
میاد برنج‌ها رو با هم دیگه مخلوط میکنه، برنج بی‌کیفیت میکنه، قیمتش رو میاره پایین‌تر. ببینید یه موضوعی که وجود داره توی برنج مثل خیلی از محصولات نیست. برای مثال میگم خیلی از محصولاتی که سوپرمارکتی هستن شما میتونید برید توی مغازه یه قیمت تمام شده، قیمت مصرف کننده داره، توی کل کشور هم شاید یکی باشه، دیگه چالش خاصی نداره. ولی توی برنج هیچ ارگان یا مثلا زیر مجموعه وجود نداره که یه قیمتی به برنج بده. شاید بگن خیلی موضوعات، ولی نمیشه این موضوع رو در آورد. از تامین کننده محصول خودتون رو دریافت کنید که توی کار خودش صداقت داشته باشه، یعنی ایمان خودش رو نفروشه برای منفعت بیشتر، بخواد محصول ضعیفتری بده فقط به خاطر اینکه قیمت تمام شده قیمت پایینتری باشه. پس قیمت اصلی برنج توی کارخونه ها مشخص میشه. حالا اینکه توی شهرهای مثلا تهران، مثلا اصفهان، توی شمال قیمت برنج برای مثال از 80 تومن میره توی تهران مثلا میشه 110 تومن، میشه 100 تومن. این به واسطه عواملی که وجود داره هست. اولیش این قلقشی که توی برنج وجود داره، دومی واسطه هاست. شاید برنج با کیفیتی باشه ولی چون چند دست بخواد بچرخه قیمت تمام شده محصول قیمت بیشتری میشه. پس اینکه از خود تامین کننده اصلی برنج رو تامین کنید خیلی مهمه، یعنی تو کف قیمت میتونید محصول رو بگیرید. این اولین موضوع. دومین موضوع اینه که از تامین کننده بگیرید که صداقت داشته باشه توی کار خودش، نخواد هر برنجی بده به هر قیمتی. اگه ما این دو تا پارامتر رو رعایت کنیم، یعنی تامین کننده مناسب و تامین کننده صادق، هر دوتاش باید با هم باشه. شاید شما یه تامین کننده گیر بیاد یا یه کسی که توی زمینه برنج داره فعالیت میکنه، خیلی آدم درسته ولی متخصص این موضوع نیست، چون نمیتونه از اون برنج خوبی دریافت کنی. اگر متخصص باشه میتونه برنج خوب بهتون بده، متخصص باشه و صادق باشه. این دو پارامتر وقتی کنار هم قرار میگیرن بهترین نتیجه رو برای خرید برنج ایرانی برای هر کسی میتونه داشته باشه.